لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين، وأعوذ بالله أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. इंशाअल्लाह दुआए सलामती इमाम यसर अलैहिस्सलाम मजलिस रा आगाज़ मुनीम तमाम हाजत र मद्दे नज़र इश्ता तमामी यकजाई की दुआए सलामती इमाम यसर अलैहिस्सलाम र में खाने अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलिय्यिक अल-हुज्जत इब्न अल-हसन सलवातुका अलैहि वअला आबाई फी हाज़िहि साअह व फी कुल्लि साअह वलिया ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات ज़ादारान मज़लूम करबला आशिक़ान अबा अब्दिल्लाह अल-हुसैन अलैहिस्सलाम सिलसिला 20 यज़मो दबारे मक्का व मदीना अस्ता एक मुख्तसर तारीख़चा अज़ मक्का खिदमत शुमो बयान कदी। इंशाअल्लाह की तमामी अशुमोरा तमामी अज़मोरा ज़ियारत हज बैतुल्लाह नसीब शुना व यगस चीज़ाई की बिस्यार ज़ियाद मैंने आमाल हज बिस्यार ज़ियाद बरेश अहमियत ददा मुशना व यगस कसाई की बिस्यार ज़ियाद नाम शिमाया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अस्ता। इमशब दबारे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बाज़ यज़नुकात रा खिदमत शुमो अर्ज़ मुनीम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ज़िक्र शिमने कुरान मजीद ज़ियाद अमादा हर अमल चीर कुरान मजीद निशान ददा यक जुमला के दबारे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अस्ता इन्न मिन शिअतिही ल इब्राहीम कुरान मजीद कलिमे आयत कुरान मजीद अस्ता कि इब्राहीम शिया अस्ता अशियान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम अस्ता कि बाज़ औक़ात बाज़िया सवाल मन कलिमे शिया मन कुरान अमादा या का जहाई की अमादा दबारे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अस्ता या कि जहाई दिगा की दबारे शिया अमादा दबारे अस्हाब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अस्ता कि गुफ्तयाई अशियान शी अस्ता या अज़ दुश्मनाय हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अस्ता। खूब ज़िक्र हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ज़ियाद अस्ता यक जहाई की नाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गिरफ्ता मुशना दमने खुद खाने खुदा अस्ता किनारे काबा अस्ता कि यगस मकाम अस्ता यगस जायगा अस्ता कि नामज़ु जाय अस्ता मकाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहीं जग नमाज जोर कदा यग खुलासा
یک چیزی جور کده شبیه زیر مانند که تمام خبر است که اینی مقام حضرت ابراهیم علیه السلام است و برای هر حاجی کی طواف مونه برای از اونا واجب است چی طواف النساء باشه، طواف از حج تمتع باشه یا عمره تمتع باشه. واجب است که بعد از اینکه طواف را انجام داد پشت مقام ابراهیم، یعنی مطابق فقه اسمو روی در روی مقام ابراهیم اولا بیش خانه کعبه است. مو دا کجا نماز بخوانی؟ مگه نه دا طرف راست بخوانین، یعنی که از مقام دور شونین، نه دا طرف چپ بخوانین، یعنی عمیق از فاصله را بخوانین که گفته شونه پشت مقام حضرت ابراهیم علیه السلام است و او هر چی قدر نزدیکتر ثواب شونمو قدر بیشتر است. اما مراجع امیر مگه اکثر مراجع اگر ازدحام بسیار زیاد است، یعنی رشکش بسیار زیاد است که برای طواف کنندگان باعث مزاحمت مشنه و دیگه که ستوره خلاصه موقع ملاو نمشنه که نئی جای نماز بخوانی، خوب کم اگر فاصله باشه اشکال نداره، الکه طرف چپ یا طرف راست باشه بازم اشکال نداره. پس یک از جاهایی که آدم دو رکعت نماز میخوانه، چی عمره مفرده باشه چی مختلف اعمالی که یکا یکا انشاءالله بیان منی خدمت شما، یعنی برای هر حاجی چی است واجب است دو رکعت نماز بخوانه در عنوان طواف یا طواف النساء. مثلا نیت منی انشاءالله که تمامی را نصیب شونه، حتی جوانا را، رئیسگو را، بزرگا را، خواهرا و مادرا را تمامی را حج نصیب شونه. اونچی نیت منی دو رکعت نماز طواف بجا میارم واجب قربتا الله، مثل دو رکعت نماز صبح در اونجا خوانده مشنه. خب یک از جاهایی که حضرت ابراهیم علیه السلام ذکر شی است کنار کعبه است و کنار کعبه حجر حضرت اسماعیل علیه السلام است که بازم مربوط ده حضرت ابراهیم علیه السلام است و جای دیگه خود کعبه است. امی که هر مسلمان منگرن خانه کعبه را، خانه خدا را، از خود سوال من خبر داره چی کسی خانه خدا را درست کده، چی کسی در اینجی کاریگری کده یا مستریگری کده. حضرت ابراهیم علیه السلام خلاصه ای دیوار را چینیش را انجام داده و حضرت اسماعیل علیه السلام زیر دش کار کده. خب یعنی خود از کعبه را ای چهار دیواری را درست کی کده طبق بعضی از تواریخ که اولنا بنیاد خودی حضرت ابراهیم است، اما بعضی از تواریخی که آیت چی را خدمت شما عرض کردم، یعنی حضرت نوح علیه السلام این خانه را که است در زمان از خود تیار مونه، شاید چونکی یعنی در پیروی نوح تیار کرده باشه، البته از خود است، یعنی در ذهن انسان همی ترمایه که این من شیعته لابراهیم، حضرت نوح خانه خدا را تیار کرد، بعد در مرور زمان ای ختم شد، دوباره که ای بنا را ای ساختمان تیار کرده حضرت ابراهیم علیه السلام است که ای ساختمان را یا ای چار دیواری را ای خانه را در ای صورت تیار مونه. و همزی خاطر ممکنه که حضرت ابراهیم علیه السلام را شیعه یا پیروکار من قرآن مجید شیعه حضرت نوح گفته یا پیروکار حضرت نوح علیه السلام گفته جناب ابراهیم علیه السلام را. یک از جاهای دیگه که اونایی که انشاءالله حج رفتن حاجیا خبرند و در مجلس اسمو زیاد است الحمدلله. یک از جاهای دیگه که ذکر حضرت ابراهیم علیه السلام مشنه سرزمین مینا است. در سرزمین مینا روز عید یعنی دهم ذوالحجه حاجیا مورگیست شیطان را شیطان کلان رسیدن شیطان است، یک کلان درمیانه ریزه اول که سمور 7 سنگ شیطان کلان را میزنه و صبحشی یعنی روز 11 ذوالحجه آرسه شیطان سنگ میزنه ریزه درمیانه کټه و از بعد که یعنی روز 12 ذوالحجه دیگه صبح عید باز مورک حاجیا یعنی آرسه شیطان را یک بار دیگر هر شیطان را 7 سنگ میزنه. خب درباره زی است که از 3 جای
از 3 جایی که این شیطان کوشش کرده بود که حضرت ابراهیم علیه السلام را منصرف کنه. ابراهیم اسماعیل را در قربانگاه آورده. یک مرتبه از این منطقه شیطان گفته که ابراهیم چیکار مونی؟ تو بچه خور زیبا مونی؟ ای چی رنگ خدا است که تو را دستور داده برو که اتمن که بچه خور زیبا کنو؟ خواهی انبیا حق است، خواهی معصومین حق است، عین حقیقت است، عین واقعیت است. لہذا ابراهیم علیه السلام در اینجا سنگ زده شیطان را. بس کم از او طرف دوباره حضرت اماده وسوسه کرده حضرت ابراهیم علیه السلام را. دوباره ابراهیم علیه السلام سنگ زده. 3 باره اماده سنگ زده. این چی است؟ اکثر او چیزی که ما مطالعه کردیم و بعضی ها میگن نه، یک مرتبه اماده مثلا شیطان وسوسه کنه که ابراهیم را گمراه کنه، ابراهیم چی کار را انجام میدی، و یک مرتبه دیگه اماده جناب هاجر را وسوسه کنه. مگه تو خبر نداره بچه جوان تو را قربانگاه برده، برو بچه خور نجات بدی. و اینجا جناب هاجر هم شیطان را سنگ زده. البته این طبق بعضی از گفته ها است. و سیمنه جای خدمت خود حضرت اسماعیل اماده تو خود جوان هستی، خلاصه که است تازه تنو توش بدر کده، ای جسامت را توخ، ای باڑی را توخ، چطور بابی تو را حلال کنه؟ برحال این 3 جایی که است شیطان اماده و در اینجا طبق سنت ابراهیمی خداوند عالم ای را جز واجبات حج قرار داده. یعنی خداوند عالم او شوام عرض کردم که این انداز سنگزدوی ابراهیم را چقدر خوشی آمده که جزء واجبات حج قرار داده، جزء شعائر از خود قرار داده. بعد از او حاجیا که خلاصه روز عید رفت شیطان کلان سنگ زد. از او بعد که سماع قربانی انجام میده. از قربانی بعد که سرای خور کردومونه، یعنی سرا را می تراشه که را حلق مگه عربی. برحال ای جایم که در قربانی هم نام حضرت ابراهیم علیه السلام است. میخوای امشب یک چند جمله درباره حضرت ابراهیم علیه السلام خدمت شما حرف بزنی. حضرت ابراهیم علیه السلام در سرزمین بابل در دنیا مایه. سرزمینی بوده که او زمان خلاصه ترقی یافته بوده. او زمان از دهات ها کده این شهر البته در این صورتی که امروز است شهر مگه نبوده. برحال یک مادل تاون بوده، یک بهترین جای بوده و بهترین که است کنسترکشنش هم بهترین بوده. وقتی که حضرت ابراهیم علیه السلام در اینجا دنیا مایه، بادشاه اونجا کی است تمام شما خبر دارین، کیه؟ نمرود است. قبل از تولد یا ولادت حضرت ابراهیم علیه السلام منجمین، ستاره شناسان، جادوگرا جب مشنمایه در پیشی نمرود را مگه یک بچه در دنیا مایه دمزی ایام که وقتی او جوان شده تختی از سر الٹاو مونه، تختی از سر خلاصه الٹا مونه و که است تمام عقایدی که تو داره ای مردم داره اونا را فول چینج مونه. نمرود مگه خو ایتر قصه است، مگه هر کس دمی ایام در هر جای یکو دانه نوزاد یا نونو پیدا شونه بورین او را که است قتل عام کنین. خلاصه جلادای خورا توش میده، ایجنسی های خورا خانه رئی مونه. اونایی که مثلا دایه است یا ای زمان لیڈی ڈاکٹر کی مگن، اونایی که خلاصه دا کارشی دا زچه و بچه است، اینا را دا جای رئی مونه که هر جای بچه پیدا شد فوراً که سمای خبر میدی و مورا که سورا امونجی زیبا مونه. بچه های زیادی کشته مشنه، یعنی نوزاد های زیادی دمزی تایم پیریڈ کے ساتھ قتل عام مشنا. اما مادر حضرت ابراہیم وقت کی قریبی آمدن یا تولد حضرت ابراہیم مشنا مورد کو پناه مبره و دکو منی غار دور از آبادی است. در این چی مورد جناب ابراهیم علیه السلام منی امزی غار در دنیا مایه تا 13 سال را حضرت ابراهیم از شهر دوره، از مردم دوره، دمی غار که است جوان شده، یعنی نوجوانیشی تا 13 سالگی حضرت ابراهیم منی زی غار بوده. ولی مادرش میماده منی شهر قد مردم خلاصه رفت و آمد و دید و بازدید و برای فرزند خونان مبرده. وقتی که حضرت ابراهیم علیه السلام 13 ساله مشنه مادرش دیش گرفته در شهر بابل میاره و وقتی اون چی میاره حضرت ابراهیم
کیمینگرنه ده اینجی 3 گروه آدم است، 3 قسم آدم است. یک افرادایی که نمرود مگه ما خدای الشمو هستم، یعنی نمرود را خدا قبول داره. بس دیگه گروهشی چی است؟ بوتا را خدای خو مگه. و سیمنا گروهشی که مثلا کم روشن فکر است، کم مثلا برای بت پرستا خنده مونه، برای کلچر ازونا، برای رواج ازونا، برای طریق دعای ازونا، این روشن فکرها که است چاند و سورج را خدای خو مگه. لہذا ابراهیم علیه السلام منیزی معاشره که 3 گروه که است، یعنی خلاصه رو درو است. و از من خودی خانه خودی حضرت ابراهیم، اموی حضرت ابراهیم یا در زبان اسمو کاکای حضرت ابراهیم که است جناب البته آذر که مشرک و بت پرست است ذکر شی من قرآن مجید و ماده. این چی کسی است؟ برای مردم این استای بت جور کدو است. این برای مردم خلاصه چوب تراش مونه، سنگ تراش مونه، برای سنا که است بت تیار مونه، این خدا تیار مونه. و این کاری حضرت ابراهیم را بسیار سخت مونه. وقتی که از من خانه آدم دشمن آدم باشه و او چیم که است زندگی بسیار سخت مشنه. و خدا نخواسته این دشمن از من خانه آدم اگر زن و فرزند انسان باشه دیگه کار بسیار سخت‌تر مشنه. یعنی شاید بازیات دیده باشه، شنیده باشه، تجربه کرده باشه. یعنی قد دشمن بیرونی جنگ کدو آسان است، زمانی که پشت سر تو از من خانه و خانواده تو قد از تو استاده باشه، ولی زمانی که از پشت سر تو را خنجر بزنه او تیم سخت مشنه. خب یک میتر مشکل چی کسی روبرو داره؟ حضرت ابراهیم علیه السلام. او کی است؟ آذر است. خب ابراهیم علیه السلام مایا قد از اینا بیس منا سالهای سال زیاد دمینجی منیزی مردم زندگی منا قد جناب سارا ازدواج منا یک دو نمونه شیر خدمت شمو عرض منم. وقتی که قد مثلا ستاره پرستا یا خورشید پرستا روی در روی مشنه اینا قد از اینا مای بیس منا مثلا تمامی شالن دوال شده بازی خلاصه دا بازی بیس منا. بس حضرت ابراهیم اشاره منا و نه خدا. وقتی که طرف مثلا چاند اشاره مونه مگه اون خدا تمام جمع مشنه واه واه سبحان الله. بس وقتی که چاند ڈوب مشنه خلاصه ختم مشنه سورج بدر مشنه ابراهیم مگه این چی رنگ خدا است که اصلا غرق مشنه گم مشنه خدایی که گم شونه ما قبول ندارم. اینا هم مگه راست مگه زیبا چاند نه مگه بیا سورج مگه بیگا که مشنه باز ابراهیم علیه السلام اینا را دمزی انداز زمیر از اینا را جنجور بونه چونکه اینا طبقه روشن فکر است. یعنی از منی زینا زودتر ابراهیم علیه السلام را بازیا کسا قبول بونه. و دویمنا گروه چی است؟ دویمنا گروه مثلا منی رئیس زینا خودی نمرود است. قد نمرود که روی دروی مشنه مگه جنا خلاصه کلمه جناب بدر مشنه. برحال نمرود قد از که روی دروی مشنه مگه تو ام خدایی دو انداز مگه تمام خلاصه مجمع ششته تو مونه ایه نمرود رو گفتی خود تمام را قتل مونه. مگه نمرود تو خبر داره خدای از ما چی رنگ است؟ مگه چی رنگ خدای است تو؟ مگه خدای از ما حیات میده، ممات و حیات در دست خدای از ما است، مرگ و زندگی در دست خدای از ما است. نمرود مگه کاری آسان است. مورد دو دانه قیدی کی خلاصه یعنی پانزیشی بدر شده میاره یک شیر قتل مونه یک شیر آزاد مونه. مگه دیدی ما یک دانه را زندگی دادم، یک دانه را اشی، یک دانه را مرگ دادم، یک دانه را زندگی دادم. بس او مردم ها اکثر چی که است ذهن ایش کار نمیده مگه این خدایزی قد خدایزی برابر است دیگه مرگ و زندگی او هم داد ای هم داد. بس ابراهیم علیه السلام چی الینچ مونه مگه تو اگر او قص خدا هستی خدای از ما سورج را از مشرق بدر مونه. تو اگر او قص خدا هستی امو لب یا چی مگه اگر او قص خدا هستی خلاصه تو که است سورج را از کجا بدر کو؟ از مغرب بدر کو. بس اینجی دان از او آزمونه تمام کسه خلاصه ده این زیرنگه یعنی ایره خلاصه ده انداز مخالطه ده زی انداز ابراهیم علیه السلام اینا را درای حق میارن آهسته آهسته موحد تیارمونه. یک از روزایی که خلاصه داستان تمام شم خبر دارین ابراهیم علیه السلام را بت شکن مگه بتها را کی میده کده؟ حضرت ابراهیم علیه السلام. ای تمامی چی ستاره پرستا است چی خلاصه بت پرستا است تمام از اینا یک روز را عید میگیره. عید از اینا چی رنگ است؟ یعنی پورا شهر خالی مشنه اینا که سمایه ده دامن کو خلاصه طرفی
مثلا دیم خمورن، طرف کوتل خمورن، طرف پارک مورن، اونام دیم دارن دیگه، اونام کوتل دارن. تمام بدر مشنه، شهر پورا خالی مشنه. و ای مثلا از این والا یک رواج که امروز منی کما بیش منی مردم ازمو است، اما منی ایران زیاد است که در نام 13 بدر است. روز 13 بدر را بعد از انقلاب اسلامی روز طبیعت نام کردن، ولی او عقیده را او مثلا کسا از او خاطر که مردم مورا خانه خیلمونه او فکر از اونا خلاصه چینج نتستن یا نکدن. برحال روز 13 بدر چیکار مشنه من ایران سالهای زیادی مو بوده. من ایران چیکار مشنه اکثر مردم کسا خانه های خیله میدن، پارکا مورن، طرفی خلاصه دشت و دمن مورن، برای سیر و تفریح صبح مورن نان گرفته شو واپس مایا. از این ایرانیا وقت سوال منی بابا چرا مورین شما؟ این نه عید اسلامیه، نه دینی است، نه دینی را تایید کرده، نه یگو کار خوب است. اینا چرا مورا بر اساس چی عقیده؟ بر اساس ازی که هر کس این روز در خانه خوشیشت این روزی نحوست است او بد منگرنه که خودش یک خرافات است، ربطی در دین نداره. خبر این چیکار مشنه؟ امو روز بخوانین اخبار را، امو روز از تمام زیاد کس دوزی مشنه. یعنی بعض خانه ها خلاصه دارسن میاره در اونچی نیسان یک قسم کلان دارسنه دان خانهش استاده مونه پورا خانه را جارو کده مبره. یعنی دوزی بخی زیاد مشنه. و متوخمونی بعضی از مردم ازموم که البته ایران شیشته است امی 13 بدر را اینا مناو مونن. یعنی ایلا کدن خلاصه مروس در دیم رش است، ناچ و گانه و رقص. بابا چیه 13 بدر؟ برای چی بدر مشنی؟ مگار کس که بدر نشد او در بدر مشنه. بابا هر کس که بدر شده در بدر شده. کئی مویتر کلچر داشتی که مثلا رقص و چیز باشه. برحال یک میتر روز کی داره؟ یعنی بابولیان، مردمی که در بابول زندگی مونه، اینا تمام رفته از شهر بدر شده. تنها کسی که خلاف از عقیده است حضرت ابراهیم علیه السلام است. ابراهیم قد اطمینان خبر داره که ما امروز چیکار باید کنیم، چون که اینا را هرچی که موگه بابا ای بود پرستی بده، ای کار بده، ای جزی کلچر شمونیه، ای جزی خلاصه که است منسک شمونیه است، اونا نمفهمه. وقتی اونا بیرون موره حضرت ابراهیم علیه السلام یک دنه تاور میگره، مای منی بودخانه تمام بوتا را میدمونه، بوتای ریزه ریزه را تمام میدمونه. اونچه ای رنگ بوده دزی بودخانه هر طایفه از خود خو یک بود داشته، هر گروه از خود خو یک بود داشته، تمامی را میدمونه. بزی تاور را کسا بله بازوی بوت کلان میله. وقتی برای بازوی ازی میله بیگاتی مشنه اینا تمام عید خور مناو کده واپس ده شهر. وقتی که مایه خبر کسا مثل خلاصه آتیش وری پیلاو مشنه کی ده جنگل موتر آتیش میلگه پیلاو مشنه کی بوتها را یگو کس میده کده. تنا بوت کلان را کار نگرفته، برای بازوی ازو کسا تبر رایشته. بس اینا تمام خبره چی کسی مخالفی بوت است؟ حضرت ابراهیم علیه السلام. تمامی شمایه ابراهیم علیه السلام را گرفتار مونه، پیشی نمرود میاره و ججا قاضیا ششته که امروز درباره ابراهیم فیصله کردیم. اینا که وقتی میاره وقتی حضرت ابراهیم را مگه چرا بوتا از مور میده کردین؟ ابراهیم مگه شما کجا دیدین که ما میده کردم؟ ابراهیم مگه شما ندیدین بله بوتی کلان که سبره مثلا شانه شتاور بوده اونو میده کرده. اینا ابراهیم را مسخره مونه. مگه چطور امکان داره یک بوتی بیجانی که ما خود مجور کده او کسی نه حرف زده میتنه، نه یکو کار میتنه، نه خورده میتنه، چطور امکان داره او کسی باید بوتها را میده کنه؟ ابراهیم علیه السلام از اونا سوال مونه. یک بوتی که بیجان است وقتی اینی قدر جرأت نداره از خود دفاع کنه و چطور کسی شما را خلق کده باشه؟ اکثر از اینا پریشان مشنه. و چون که نمرود یک سیاسی آدم است، برای ازی که افرادایشی امروز شما توخ کنین در بعضی از مناطق سندھ و بلوچستان یا من پنجاب علاقه خلاصه او جاها کی چودراهٹ است، او جاها کی سرداری نظام است، او سردارا یا او چودری ها نمیخواه که قومشی پڑھا لکھا شونه. بچای خودونشی در لندن میخوانن، بچای خودونشی خلاصه در امریکا مختلف جایا است، قومشی از هیچ چیز خبر نیه، از الف بی زندگی خبر نیست. و امروز شما توخ کنین اینمی علت است که یعنی 65% مردم بلوچستان از
خود معدنیات بلوچستان محروم است. این مالی که 65% مردم بلوچستان گیس نداره. شما گیس داره، بجلی داره. داخل بلوچستان برو بعضی علاقایشی گیس نیه، بجلی زیاده ماده، اما گیس هنوز که هنوز هستن مثل امو زمانی حضرت آدم والا زندگی امو هنوز که سمونه. ولی یک دن سردار دارن. خب مثل امزی سرداران نمرود هم هسته، نمیخواه قومش دنبال حضرت ابراهیم بوره، نمیخواه قومش هوشیار شونه، لحاظا چیکار مونه؟ گا تیزی مونه، باید ابراهیم محاکمه شونه. قبل از اینکه مردم باید فکر کنه طرف ابراهیم باید، یعنی ای دستور میده که صبح تمام کسا در میدان شهر جمع مشنه، اونجی کلانترین آتیش بپا مونی، ابراهیم علیه السلام را منی آتیش مندازی. ای قدر کلان آتیش جور مونه و جناب ابراهیم را از دور منی من جنیق اشته خلاصه پرتاو مونه. چی رنگ پرتاو مونه جوانا؟ خوشیو کده پرتاو مونه، ویش نموگم بیر حالور دا کلاسا موگیم. خلاصه ابراهیم علیه السلام را که مندازنه، آتیش فطرت چی است؟ آتیش باید که است بسوزانه، اما خلاف فطرت خو عمل مونه. آتیش گلزار جور مشنه، ابراهیم علیه السلام را هیچ کار نموشه. بعد از او که مینگرنه نمرود درو شکست مخره، ابراهیم علیه السلام را بعد از مدتی قد خانوادهشی تبعید مونه، یعنی از شهر بابل بدر مونه و جناب ابراهیم مایه در فلسطین زندگی مونه. و فلسطین که است دیشبه مشاره کدم عرب های امالیقه اونجی است و اینا که است نسبتا انسانای پڑھلیکه، یعنی انسانای هوشیار من زنا زیاد بودن. اونا مینگرنه که ابراهیم وری شخصیت، ابراهیمی که عقل و شعورش از دیگه بهتر است، اونا قد دل باز که از ابراهیم علیه السلام را ویلکم مونه و ابراهیم علیه السلام را هدایای زیادی میده. منیزی هدایا یک دنه کنیز است و نام از کنیز چی است؟ جناب هاجر است. حضرت ابراهیم علیه السلام از وقتی که ازدواج عروسیش قد جناب سارا شده، اولاددار نشده، جوانی ختم شده، پس پیری رسیده ولی اولاددار نشده. خود جناب سارا شوهر خور پیشنهاد میده که تو باید قد جناب هاجر عروسی کنی، یعنی زنی دوم بکری، تو باید قد ازی عروسی کنی. ابراهیم علیه السلام بالاخره قد جناب هاجر عروسی شو مشنه که نتیجه ازی عرسی یک دنه فرزند دنیا مایه که نام ازی فرزند چی است؟ حضرت اسماعیل علیه السلام، یعنی جناب اسماعیل در دنیا مایه. خب وقتی که جناب اسماعیل در دنیا مایه، جناب سارا هم خلاصه بالاخره بگی نگی یک زن هست دیگه. جناب سارا خلاصه از خدا میخواه که او را فرزند ده، یا شاید که است همون حس زنانگی یا حس حسادت، این را که است در منیزی تڑپاو، منیزی خواستن از خداوند عالم مجبور مونه که قدر در مزنه آخر خداوند عالم جناب سارا رم یک اولاد عطا مونه که نام ازی اولاد چی است؟ حضرت اسحاق علیه السلام. خب در اینجا یک دنه نکته است. اون نکته چی است؟ نکته اینی است. شما توخ کنین یک دنه نوزاد را، یک دنه شیرخواره را، یک طفل مادر خور مجبور مونه که مادرش او را غذا بیده، او را شیر بیده. این قدر گریه مونه، مادرشی خواب است، نصف شاب است، ناجور است. این شیرخواره داد میزنه، گریه مونه تا مادر خور مجبور کنه که مادرش او را شیر بیده. خبری ازی مثلا کسی خواستن جناب سارا و خواستن یک نوزاد شیر از مادر، مو چی نکته را باید بگیری؟ یعنی وقتی که میخواین از خداوند عالم دعا کنین، یک چیز را که میخواین بریز و پافشاری کنین، خدایا ما اینی چیز را میخوایم، یعنی از دعا کدو خسته نشونین. خدایا ما سلامتی را میخوایم، جانی جوری را میخوایم، شفا را میخوایم، اولاد میخوایم، رزق و روزی دنیا. این قدر بگین تا که درونچم استرار باید و از اول بکست جواب حتمی شونه. پس یک از رویشی که باید ما از نوزاد یاد بگیری، چی رنگ از خداوند عالم بخوایی؟ یعنی اصرار بله اصرار. خدایا تو مهربانی، خدایا تو رازقی، خدایا تو شافی هستی،
خدایا تو کسی هستی که جناب اسماعیل را خلاصه دو جایی که هیچ چیز نبود قریب بود از تشنگی بمره تو آب زمزم را زیر پایش جاری کردی. خدایا تو کریم را منی سنگ است رزق میدی. چطور امکان داره ما که بنده از تو هستم، ما که گواهی بر وحدانیت از تو میدم، تو مرا در حالی از خود میله کنی؟ لہذا از دعا کدو خسته نشونین. ایتر نشونه که یک آدم زود باید بگه او ما آرچی که میخوای میش نمیده. بعض اوقات که بعضی از انسانات چی زن باشه چی مرد امیر میگه او خدام که از فرض کو از امیرها هسته. مو غریبا هرچی که خواسته رایی، هرچی که در زیر اوزه دعا منم، هرچی در کربلا و مشهد دعا کدم، ما حاجت خویش نمیگرم. امی که امی جمله ها را میگه اینمی خود چی مایوسی هسته. بفهمه که جمله ها چی است؟ امو وسوسه شیطانی است. دی شبم اشاره کدم آدم هر چیز خورا از خدا بخواه. خدایا نمکی دی خوره اشاره کدم دیشو بندی بوت خوره ریزه سے ریزه چیز کلان سے کلان چیز را آدم از خدا بخواه. اما طریقه خاصو چی است؟ مو اما یجیب را میخوانی اما یجیب المضطر و اذا دعاه و یکشف السوء. مو ایره 5 بار میخوانی بعد از نماز اما بریش ایمان نداره. خبر ایمان نداره. یعنی مفسرین آیت الله جوادی عاملی در یکی از درسا خودون چی خلاصه کی مومونجی گوش مکدی امی جمله رو گفتن وقتی که درباره ازی آیتمات امی گبر زدن که توخ کنین کی عطا از طرف خداوند عالم حتمی است. کی عطا کدو از جانب خداوند عالم حتمی است. زمانی که استقرار پیدا شونه عطا خود به خود است. بچه ریزه تا که جیغ نزنه شیر برایش مهیا نموشنه او جیغ مثل کریا مونه ازول با عطا موشنه. لہذا مو هم که است درون خو استقرار پیدا کنی تڑپ پیدا کنی قسم به خدا ازول با که است چی است؟ حتمی است. چطور بارها مثال زدم وقتی که دروازه مدرسه قفل است آیت الله سید عبدالکریم کشمیری مگه یا فاطمه زهرا قلف واز مشنه. چرا؟ چونکه یقین داره هم بله خود خو یقین داره هم نفس پاک داره هم بریزی کلمه یقین داره که اثر من نام فاطمه زهرا سلام الله علیها است. خب دمزی انداز دمزی استقرار جناب سارا از خداوند عالم فرزند میخواه. یعنی دا ابراهیم خوشخبری میده که مو فرزندار مشنی. سارا مگه چطور امکان داره؟ یعنی عمر از مو دا ای جای رسیده آلی مو فرزندار شنی. خب فرزندار مشنه خداوند عالم اسحاق را عطا منه. آلی جناب ابراهیم 2 اولاد داره از جناب سارا حضرت اسحاق از جناب هاجر اسماعیل. حکم خدا است یا طبق بعضی از گفته ها دیگه سارا وقتی که فرزنددار شده دیگه هاجر را قبول نمونه قد بچیشی دیگه ابراهیم را مگه ایره سایت کنو. خو امر پروردگار جناب ابراهیم علیه السلام هاجر را قد فرزند خو اسماعیل گرفته مایه فلسطین را اعلام میده در کجا مایه؟ سرزمین مکه مایه. امی جایی که خانه خدا است آل خو ای بلڈنگ مثلا کوها را تمام کسه ختم کده تمامی کوها را مٹاو کده و اونچی بلڈنگا جور کده. او زمان خالی کو بود دره بود. جناب ابراهیم علیه السلام مای زن و فرزند خورده این چی میله. هاجر سوال مونه یا ابراهیم چطور امکان داره موده اینجا زندگی کنی؟ شما تصور کنین امال مثلا فرض کن در کوتل یا پس مردار کو یک زن را قد یک نوزاد تنها بیله درنده است جانور است گشنگی است خلاصه ترس است روب است وحشت است. خبری از چی معلوم مشنه وقتی که جناب هاجر سوال مونه یا ابراهیم مو چطور اینجا زندگی کنی؟ جناب ابراهیم میفرماید امر خدا است. وقتی که امر خدا است دیگه هاجر ساکت مشنه دیگه یک کلمه حرف نمیزنه. از این معلوم مشنه که جناب هاجر یک زنی بسیار با معرفت است. یک زنی است که عارفه است. یک زنی است که مطیع امر پروردگار است. یک زنی است که خود خورا تحت ولایت حضرت ابراهیم علیه السلام کی ولی خدای نبی خدا است. خود خورا خلاصه زیر پرچم زیر لوای حضرت ابراهیم قرار داده. یعنی نبی خدا حکم داده. حکم نبی خدا اطاعت چی است؟ واجب است. لہذا هاجر سکوت منقد اسماعیل مشنه و امو لحظه جناب ابراهیم واپس مایا خوچی.
اما قدر که غذا قد زنا بودن 1 روز 2 روز خلاصه دمانی 3 روز 4 روز تمام مشنه دیگه نه آو داره نه غذا داره دیگه. یک دانه مادر شما توخ کنین، یک دانه مادر یعنی اوج قربانی، اوج وفا نامش مادر است، اوج عشق نامش مادر است. یک دانه مادر برای اولاد خو هر کار را انجام میده، هر قربانی را انجام میده تا که اولاد چی از بلاها محفوظ باشه. خب وقتی مینگرنه از تشنگی درو جناب اسماعیل درو دم بی میده، درو جان میده، درو داد زده گریه مونه، هاجر پریشان مشنه. خب اونجی خلاصه ای کنار کعبه صفا و مروه است، زیاد دور نیست. اینجی ما یک ریزه خوندی آلی بالکل کسته میٹاو کده، خالی یک جایشی ریشته فقط. از کوی صفا که ما توخمنا طرفی کوی مروه، توخمنا اولا با آو معلوم میده، و آو نی از سراب است. برای جوانا مگم سراب یعنی دگرمیا وقتی که تو دشت را بوری، مثلا طرف تافتان وقتی که موری آدم توخمنا خیال من اطراف مو سمندره، ارشی که مو موری و دور شده موره. خلاصه و شوایی فرض کو مثلا سورج است یا تیز گرمیه برای دشت یا برای ریگستان مانند آو معلوم میده. جناب هاجر دبل من از صفا د مروه خیال من آوه تا میرسه توخنا آو نیه، پس پشت خوی طرف صفا توخ منه اینجی آو معلوم میده، ای طرف دبل منه 7 بار که است دبل کده، از صفا رفته د مروه، از مروه اماده واپس د صفا، یعنی 7 بار وقتی که رفته دیگه ای مادر مایوس شده، دیگه ای مادر تمام توجه شمی است. خدایا تو یک مادر را ناامید نکنو، خدایا تو چقدر مهربان هستی. لحاظا درد دل قد خداوند عالم منه یک مرتبه توخ منه که جناب اسماعیل چوب شده، مادرش خیال منه از تشنگی از دنیا رفته، اما توخ منه زیر پای جناب اسماعیل آب جاری شده که نام از آب چی است؟ آب زمزم است. لہذا زیر پای حضرت اسماعیل علیه السلام یہ آو جاری شده. ای قدر آو برکت داره، ای قدر آو برکت داره که تا امروز لاکا حاجیات یعنی کروڑا انسان از آب خلاصه عربا انسان از آب خورده باشه و خلاصه در پور دنیای آب موره هنوز کسته آب زمزم در جای از خود خواسته. ای به برکت چی است؟ ای به برکت دعای یک مادر است. ای به برکت چی است؟ ای به برکت یک دنه مادر چطور سعی کده. امزی خاطر مگه سعی بین صفا و مروه یعنی دوب بین صفا و مروه، یا خلاصه که است دبل کدو ای طرف و طرف بین صفا و مروه و ای مادر انجام داده و در نتیجه آب زمزم برای تمام انسانا که است امروز نصیب شده. خب حضرت ابراهیم اسماعیل علیه السلام جوان مشنه، وقتی که اینجا آو جاری مشنه از اطراف و اکناف که مینگرنن مردم پرنده ها اینجا رفت و آمد مونه، ما اینجا سروی مونه توخ مونه آو داره، آهسته مردم جمع مشنه و یک خلاصه کلان آبادی تیار مشنه. و دمی چند سال جناب اسماعیل علیه السلام هم جوان مشنه و قد یک از قبیله جرهم قد یک از دخترای از اونا ازدواج مونه جناب اسماعیل علیه السلام. و بعد از یک است در حکم پروردگار عالم ابراهیم و اسماعیل اردوشی خانه خدا را جور مونه. یک از روزا که درو جور مونه ابراهیم علیه السلام مگه خدایا این خانه را خما جور مونم، تو مگی که مردم را مثلا برای طواف کوی کنم کجای مردم ما در اینجا خانه جور کنم. ابراهیم را مگه تو کار را انجام بدی، جمع کدوی مردم برای خودی از ما است، لحاظا این خانه خدا جور مشنه. پس که است یک از چیزایی که خداوند عالم منش شفا قرار داده آب زمزم است. و دویمنه چیزی که پاک پروردگار عالم در وسیله عظیم قربانی منش شفا که است قرار داده او چی است؟ خاک کربلا است. یعنی اکثر بزرگا که خود ما دیده مثل آیت الله طهرری مثل خیلی از بزرگا وقتی که پیش از اینا یگو مریض لا علاج را وقتی میارن اینا چی تجویز مونه؟ اینا مگه آب زمزم آب زمزم خالص قد خاک کربلای خالص یعنی یک قطره آب زمزم گرفته منش معمولی خاک کربلا بندازه به نیت شفا از بیماری انسان بخوره خداوند عالم او را شفا میده.
من آب زمزم هم شفا است، من خاک کربلا هم شفا است. پس خبر این چی است؟ یعنی او چیزی که قرار منیزی زندگی رابطی اسمو خود خداوند عالم باشه، یعنی خدا نمیخواه مو زیاد منده شونی، خدا نمیخواه از مو دیشو آیت چر خواندم، خدا نمیخواه یک انسان را از ظرفیت چی زیاد او را امتحان کنه. خدا نمیخواه یک آدمی که مثلا حوصله نماز شب نداره پس بریش نماز شب را واجب نکده. اما اگر خان چی است؟ گفتم هنرنمایی است. باید بعض انسان چیکار کنه؟ برای رابطه از خود که قد خداوند عالم مضبوط کنه باید که است ای باریکی‌ها را یاد بگیره. ای باریکیایی که امام حسین انجام داده، ای باریکیایی که حضرت عباس انجام داده، ای باریکیایی که حضرت ابراهیم انجام داده، جناب هاجر انجام داده، مو باید یاد بگیری تا یک رابطه مستحکم، یک رابطه که خالص باشه، درون چی منافقت نباشه، دروغ نباشه، خالصا و مخلصا لله رب العالمین باشه. نتیجه امزی مجلس همی است که مو خودون خوری قدر خالص کنی، ای قدر خالص کنی که خداوند عالم دا مثلا دا باره بعضی انسان ها مگه بعضی انسان ها چون که رابطه چی قدر از مای قدر قوی است ای بنده خور از بس که ما خوش دارم امو تر که ما مگم سوره یاسین آخری چی مگه کن فیکن، یعنی خداوند عالم اگر یک چیز را مگه شو او شده گا. خدا مگه اگر بنده اسما خود خورا بری از ما خالص کنه مگه او را ما اینمی مقام را اتامونم. مرده را بگه زنده شو زنده موشه. ای که بعض اوقات اگر ذکر منی علی علیه السلام مرده را زنده کده مردم تعجب مونه. بابا یکی از عاشقان علی میتونه مرده را زنده کنه، اما شرطی بشرطها و شروطها که آدم دو ترجای بیرسه. خلاصه یعنی ای قدر رابطه خور مضبوط کنه قد خداوند عالم که مستجاب بود دعوا شونه، یعنی دعاهایش در درگاه پروردگار عالم قبول شونه. مثل ازو پیرمردی که در نجف زندگی مکده. یک ریزه داستان خدمت شب عرض منم. یک پیرمردی بوده مثلا ریڈی می چلنده، مردم که اسم میگرنه یک پیرمرد خلاصه که حال و زار شی مفلیس آدم یک ریڈی می چلنه. یک روز چیکار مشنه یک دنه بچه از بله بام تامو پره، مادرش یک داد میزنه. گفتم توخ مادر وقتی که از دل داد بزنه از کجا او را جواب میلاو مشنه؟ بچه تا پریده مادرش کار نمیتنه، درو در زمین مایه رو خود طرف نجف مونه و صدا میزنه یا شاه نجف خود تو کمک مکنو. مگه یک مرتبه مادر توخ مونه بچهشی که از بام قرار بود در تیزی بو پره د غول دیوار روک شده آهسته آهسته تا مایه قد پای خو استاده مشنه. مردم توخ مونه چیکار شده؟ مردم توخ مونه که ای پیرمرد اشاره مونه بچه را چی مگه صبر کن. بچه صبر مونه دیس خورتا میگره قد اشاره دیست ازی بچه در زمین مایه آلی تمام جمع شده. از ای پیش کسی پیرمرد قصدش نموکد سلامش نموکد مگفت شاید یک عام آدم باشه. اما وقتی که دید خلاصه تمامی را زیارت مونه. بابا تو چی کرامت داری؟ مگه ما هیچ کرامت ندارم. مگه چی نمازی را تو میخوانی؟ کدام دعایی را تو میخوانی؟ کدام رابطه خاص قد خدا را داری؟ مگه هیچ چی ندارم. مگه تو چی داره که امروز من یک اشاره دیست سو یعنی تاثیر است؟ یک دنه بچه را وقتی که مادرش یا شاه نجف مگه تو بچه را از مرگ نجات میدی. خبری پیرمرد چی مگه؟ پیرمرد مگه ما پیروکار مولا علی هستم، ما بنده خدا هستم. خدا یک عمر مرا گفت کنو ای کار را ما انجام دادم، خدا گفت ای کار را نکو نکدم. مگه وقتی که دیدم این مادر در زی انداز که است داد زد یک مرتبه ما امیر را گفتم خدایا یک عمر مرا گفتی نکو نکو نکو، ما تمام چیزایی که تو حرام قرار دادی ما انجام ندادم. گفتی و انجام بدی انجام بدی، تمام واجباتی که تو گفتی ما انجام دادم. خدایا امروز خواستی از ما امی است که امی مادر را ناامید نکن. مگه امی جمله را گفتم و از بعد که خلاصه دیدم من دعای از ما اثر است، من اشاره دیست از ما که اثر است. نزد مرزای قومی یک دنه مریض لا علاج را میاره ای درو لکایی منه یک چیز ناخون خوره. مگه امیر بریش دعا کنو ناخون خوره من آو میزنه امشا آوم نورده کشی مور نشان میدادم چیگه ناخون خو من آو میزنه خیر جای آو است. خو برای سلامتی از نک صلوات بخوانین. اللهم صل علی وجه
ناخون خورمنه او مسنه ای او را بیمار را میده، بیمار مخ شفایاب مشنه. سوال من آجیغا تو کدام دواره خواندی بریزی؟ مگه ما هیچ دواره نخواندم. مگه خبری چی است؟ این ناخون از ما وقف اهل بیت است. یک عمر ما قال الصادق قال الباقر لکای کدم، یک عمر فضائل اهل بیت را ما قدس لکای کدم. این ناخون امی قدر اثر داره که یک دنه بیماری لا علاج را شفا بیده. پس گفتم هنرنمایی میخواه، یک رابطه خاص میخواه. قرار امشب بوری کربلا، قرار امشب بوری یاد کنی کربلا را، از رای دور یاد منی امشب کربلا را. خبر این یکی از کربلایی های واقعی کی است؟ جناب مسلم ابن عقیل است. امشب باین یاد منی از مسلم ابن عقیل. حرفای دل خورمیز نیم قد مسلم ابن عقیل. اولنا شهید راه حسین است. هنوز حسین کربلا سجاو نکده، هنوز عاشورا برپا نشده. امام حسین هنوز کربلا نرسیده، درای کربلا خبر میرسه. یا حسین زهرا انا لله و انا الیه راجعون. یا حسین مسلم ابن عقیل ده شهادت رسیده. سلام بر مسلم ابن عقیل، سلام بر سفیر حسین. خبرین مولایشی چی عهد کده؟ قد مولای خود چی عهد کده بود؟ مولایشی چی فرمان داده بود؟ مولایشی فرمان داده مسلم ده کوفه برو و منتظری از ما باید تو ده کوفه باشی. و مسلم عجیب، یک عجیب دستور رقم کده. حکم امام زمان چی است؟ مسلم تو باید کوفه بوری، در کوفه منتظر امام حسین باشی. مختصرا عرض منم، حضرت مسلم کوفه رسیده. وقتی شیعیان خبر شده، وقتی مسلمین خبر شده، بعضی از کسانی که فرزند صحابه بودن یا خود صحابه گرامی رسول الله بودن، اینا خبر شدن، دور مسلم ابن عقیل جمع شدن، آمدن بر دست مسلم بیعت کردن. طبق بعضی نوشته ها 18,000 نفر آمدن، اینا خدرهی کردن، اینا بر دست مسلم بیعت کردن. اینا اعلان کردن یا مسلم ابن عقیل، سر جان از ما فدای نام حسین. یا مسلم ابن عقیل تو یک قیام کنو، کوفه را بگر مقدس تو آماده استی. یا مسلم مو تیار استی. الغرض وقتی که ابن زیاد مایه، ابن زیاد دو کار مونه، قتل عام مونه، چونکه فوج داشته، لشکر داشته و خیلی ها را پیسه داده میخره، خیلی ها را زندانی مونه، خیلی ها شب خلاصه که از کوفه فرار مونه. اما مسلم ابن عقیل گرفتار مشنه. میخوایم فقط امی واقع گرفتاریش را خدمت شما عرض کنم. مسلم چی رنگ گرفتار مشنه؟ یک او جایی میرسه بعد از مدتی تنها مسلم است. در گلی های کوچه های کوفه مسلم آواره است، از این گلی دزو گلی، از این کوچه دزو کوچه. شاید خود صدا میزنه یا حسین جان طرف کوفه نیا، این کوفی ها وفا نداره. تمام خانه ها تمام پوٹ شده. اونایی که میت از قد مسلم ساعت بیده آمادن در خانه خون. چرا خودون خدا کشتو بیدی؟ چرا اولاد خورده کشتو بیدی؟ وقتی که امام حسین اماد خودون مبدر مشنی. و مسلم ما یک از جاها که پناه میگره در خانه یک زن مؤمنه است، پیر زن مؤمنه است، در نام توعه است. وقتی دانی یزید دروازه میشنه، وقتی نیمه شب مشنه، این زن منتظر فرزند خواسته، بچه جوانشی رفته خلاصه امو دیوچی خورا انجام بیده. بچه جوانشی من ایجنسی ابن زیاد است که یعنی قرار است که برای ابن زیاد خبر ببره بیره. لیکن بچه از اینقدر بیننگی بی غیرت بوده، از تنخواه خود زیاد کار مونه. لحاظا هر کس که در هر جای چی مونه مطابق تنخواه خود، مطابق امزو رولی که است، مطابق امزو زندگی کنه.
خب جناب مسلم را تا که توأمین کرنه مگه ای غریبه کی استی تو؟ خبر نداری کوفه چی خبر است؟ در هر جایی که است فوجی های ایجنسی های ابن زیاد است. هر آن اگر در گلی باشی شما را گرفتار مونه. یک مرتبه ای پیرزن طرف چهره مسلم نگاه مونه مگه ای جوان تو غریبه معلوم میدی، اهل از این شهر معلوم نمیدی، تو چی کسی هستی؟ یک مرتبه صدا میزنه نام ازم مسلم ابن عقیل، ما سفیر امام حسین هستم، ما در حکم حسین زهرا در شهر آمدم. این زن چون که مؤمنه است مسلم را خانه خود دعوت میده، مسلم را طعام میده، برایش جای آماده مونه. مسلم امشب امینجی پناه بگر، صبح که روشنایی شد طرف مدینه برون. نیمه شب وقتی که مشنه بچه ازی خانه مایه، بچهشی که منگرنه این مگه در خانه اسمو امشب کی است؟ مادرش مگه یگو مهمان است. مگه نه ما او مهمان را توخ مونم، ما یه نگاه مونه که این مهمان خلاصه اهل کوفه نی است. مادر خور قسم میده که ای کی است، مادرش هم فرزند خور قسم میده مگه ما نامش رو مگم، اما تو حق نداری پیش کس بگی که مسلم ابن عقیل در خانه ازمو است. تا نام مسلم را شنیده امی که مادرشی در خواب رفته، ای فرزند ازی خلاصه نیمه شب بلند شده در دربار رفته و از اونجی فوج ابن زیاد را آورده و نیمه شب نزدیک آذان صبح است. این خانه محاصره شده، اینا میخواین وارد خانه شونه، اما جناب مسلم میخواه حرمت خانه پامال نشونه. خبرین این دستور چیه؟ دستور دین است که هر وقت یعنی هیچ وقت که است کس حق نداره چادر و چار دیواری را پامال کنه. این چی است؟ یکی است راه دین است، درس دین اینی است. هر کسی که در نام گرفتاری در نام از خانه بال کدو چادر و چار دیواری را پامال مونه، بدانین اینا که است درای حق نی است، اینا فوجیای ابن زیاد است. مسلم مگه فوجیای ابن زیاد وارد خانه نشونه، مسلم خودش بیرون مایه، تنها و یکم مسلم است. قد حدود 300 نفر مبارزه مونه، جنگ مونه. بعد از چند لحظه جناب مسلم گرفتار مشنه. وقتی که فوجیای ابن زیاد جناب مسلم را در دربار ابن زیاد میاره، الله اکبر، و درباریات چی نگاه مونه، یک عجیب جوان است، یک عجیب روح و تنتنه داره، خلاصه سینه تان که وقتی وارد دربار مشنه ابن زیاد را سلام نمونه، ابن زیاد را امیر نموگه، از این سوال مونه مگه امیری حسین و نعم الامیر، خبر دارین امیری ازم حسین است؟ خبر دارین ما ابن زیاد را اصلا مانش ندارم. برحال بین از اینا گفتگو مشنه. یکی از جاهایی که میخوایم ذکر کنم وقتی که تارچر مونه، یعنی لبای مسلم پور از خون است، دستای مسلم قدر رسن بسته است، نزد مسلم آب میاره. شما تو کنین شهدای کربلا تمامیش میخواه، مو هم امید مو چی است؟ آرزوی اسمو امی است. خدایا خدایا ممات الحسین و محیای الحسین، خدایا زندگی از مرا مانند زندگی حسین زندگی اهل بیت قرار بدی، خدایا مرگ از مرا مانند مرگ از این خاندان، یعنی نزد مولای از خود خسر خرو باشم. قسم به خدا سرهایی که در عشق مولا در عشق حسین بالایی نیموره، این سرها بر بلندی رفته. پیش نزد مسلم آب میاره، مسلم آب را دور میریزه. شاید امیر یادمونه مسلم روز عاشورا مولای تو تشنه لب جان میده، چطور امکان داره تو سیراب از دنیا بوری؟
مسلم ابن عقیل را دستایش بسته بالای دار الاماره میاره و مسلم را از بالای دار الاماره در زمین می اندازه و چیزی که من کتابا لکهیه با استغانای بدن مسلم خورد شده. مسلم در شهادت رسیده، بدن مسلم را در اسب بسته، در گلی و کوچه کوفه ها پیراو مونه، سر مسلم را از بدن جدا کده، در دروازه شهر آویزان مونه. شاید مسلم بس یک دو جمله را عرض منم، هر کسی هر چی حاجت داره. شما میدانین مسلم ابن عقیل میدانه دستور امام چی است؟ مسلم منتظر عظمت کوفه باشو، وقتی اسیر کاروان بعد عاشورا وارد کوفه شده. زینب کبرا چی نگامون از دور صدا میزنه سلام بر مسلم، سلام بر سر بریده مسلم. ای قافله چی نگامونه بله از این دروازه سر مسلم آویزانه. مردم خیال مونه سر مسلم از بدن جدا شده، مو مسلم را صدا زده، مو مسلم را سزا داده. اما مسلم ابن عقیل قد از این سر برید امیر اعلان مونه علیک منی السلام یا ابا عبدالله، ای مولایم حسین. امو ترک مسلم عهد بسته کده بود، در انتظار از تو در کوفه است. امروز در استقبالی از این کاروان مسلم ابن عقیل. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها وأجبنا يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. خدای تو را قسم به محمد و آل محمد تمامی از مورا از عاشقان واقعی ابا عبدالله قرار بده. خدای تمامی از مورا از عزاداران واقعی و حقیقی امام حسین علیه السلام قرار بده. یک گزارشی که نوحه خانه از جوانای نوحه خان از شما کردن امی استن که وقتی مجلس تا که ختم شد، چون که مو جای دیگه مجلس موری نکی مو هم قد شما من جماعتم مکدیم. انشالله اونایی که کار ندارن بیشنن انشالله در ماتم برپور شرکت کنین. یک ریزه داستان درباره ماتم مگم. آیت الله شوشتری من حرم امام حسین درو مجلس میخانه، مجلس میخانه ازول و دستها درو تیر مشن از کنار زری اینا ای گوشه بودن. یک مرتبه توخ من آیت الله شوشتری خلاصه یعنی مجلس را ایله کد تیز رفت دمنی ماتمیا، خلاصه اون ماتم شروع کد رئی است. بعد از او از آجی آقا سوال مشن چرا مجلس ایله کدی ماتم شروع کدی؟ خبری چی مگه در حالی که مجلس میخواندم یک بار مشاهده کدم که امام حسین علیه السلام دست خوره بلی از ازادارا بلی از ماتمی جوانات دست خوره گرفته. لہذا ما خواستم که سری ازمم زیری سایه دست امام حسین باید. لہذا جوانان و خانه شما امیر خواستن که انشالله دماتم اونایی که کار ندارن یا مجلسی دیگر نمورن شما انشالله که است دزی ماتم شرکت کنین که خداوند عالم ای ماتم را ای مجلس را ای شرکت را از تمامی از ما شما قبول کنه. خدای تمام بیمارها را ملتمسین دعا را شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. تمام اسیران امامی را رهایی عطا بفرما. تمام مسافرین را سفر شب خطر بگردان. خدایا در ظهور امام صلی الله علیه السلام تعجیل بفرما. قلب مطهر آن حضرت را از تمامی از مرازی و شاد بگردان. داخل برای تمام گذشتگان شهدا علما اساتید ذوی الحقوق گذشتگان از این جمع الفاتحه مع الصلوات.